عملیات فتح المبین در فروردین سال 1361 انجام گرفت. در این عملیات که پس از 7 روز نبرد سنگین که منجر به پیروزی قاطع نیروهای ایرانی و عقب نشینی ارتش بعث عراق گردید، حدود 2500 کیلومتر مربع از خاک ایران آزاد شد. منطقه عملیاتی جنوب، ارتفاعات علیگرزد. میخوای بری؟ با این عجله بودیم در خدمتت. دستاتو بیار بالا. ترحم ارحم شو بلند شو. ارحم ارحم. خیلی خوب بابا، در امان خدایی. باشه خودتو جمع جور کن. از اون سیبیلت خجالت بکش. نه من غریبم بازی در نیار. قسمت دوم، معجزه. حرف بزن. من فرمانده تیپ هستم. ما فهمیدیم که شما حمله میکنید. فرماندهی ابلاغ کرد که تا ساعت 2 شب آماده باش است. ما هم تا ساعت 2:30 پشت سلاح منتظر اومدن شما بودیم. وقتی تا اون ساعت حمله نکردید خیال ما راحت شد و رفتیم خوابیدیم.
نیاز است. بیرون من کردم میکشتمتون. تسلیم میشین یا نه؟ رحم کنید قربان. تسلیم میشین یا نه؟ جون دیگه بپر پایین. بپر. جافتش رو سالم گرفتی. باریکلا پهلوان. قابل شماره نداشت. بده من داداش خسته شدی. نه آقا ابراهیم خسته نیستم. دنیا بگی 2-1 شدیم. مقاومت نکن دیگه. بیشین تعریف کن آقا ابراهیم. از چی تعریف کنم؟ از مجروح شدنت خوب. چی شد پای هواپیما دوباره برگشتی منطقه؟ گفتم برم خونه کلی آدم نگرانم میشن. از طرفی تو عملیات شاید کمکی از دستم برمیاد. چطور دکترها رضایت دادن؟ اولش که بندگان خدا نمیذاشتن برگردن. بعد از کلی اصرار و خواهش موافقت کردن. میشه یه سوال شخصی بپرسم آقا ابراهیم؟ تو چی باشه علی آقا؟ شنیدم از اولین روز درگیری با کماره تو جنگ بودی. درسته؟ آره درسته. بعضی از فرمانده ها تجربه کمتری از شما تو جنگ دارن. حالا فهمیدم. میخوای بگی چرا تا حالا فرمانده نشد؟ درسته؟ آره خب. راستش برادر چند باری بهم پیشنهاد دادم ولی من دوست دارم یه رزمنده ساده بگیرم. اگه سوالتون تموم شد من برم. کجا به سلامتی؟ شب باید گشت شناسایی اطراف رودخونه بزنم. میشه ما دوتا هم بات بیاین؟ نه چرا آخه آقا ابراهیم؟ شما دیشب نخوابیدید. فردا شبم که معلوم نیست چی کاره ایم. خسته اید امشب استراحت کنید. خسته نیستیم. دوست داریم بات بیاین. یا علی. یا علی. علی یارت.
فردا شب میگیریم. شک نکن تو چنگ خودمون. ابرام پاشو وقت نهاره. بلند شده داشت. نهار چی داریم؟ چلو کباب با مرغ مسما. آخ جون، میشه از هر دوتا خورد؟ یا الله، مهمون نمیخوای؟ بلند نشین سر سفره. بفرما حاجی، خوش اومدی، بفرما. نوش جان، بفرمایین. این اسیر دیروزیه به دردتون خورد؟ حرفی واسه گفتن داشت یا نه؟ اتفاقا واسه همون اومدم. اطلاعات خوبی داشت. میگه بسیا اونور پل کلی تجهیزات مستقر کردن. حاجی قرارمون امشبه؟ انشالله ساعتشو به زودی اعلام میکنم. هول نشو اخوی، عملیات امشبه. بسم الله الرحمن الرحیم و نريد ان نمن على الذين استضعفوا في الارض و نجعلهم ائمه و نجعلهم الوارثین. قرآن می‌فرماید ما می‌خواهیم بر مستضعفان زمین منت نهیم و آنان را پیشوایان و وارثان روی زمین قرار دهیم. برادران، ما برای پیروزی اسلام و به فرمان امام به جبهه‌های حق علیه باطل و انشاءالله وعده نصرت و پیروزی خدا محقق خواهد شد. هر یک از ما جانی داریم که اونو به اسلام عزیز و پیشوایمان امام تقدیم خواهیم کرد. برادران، به حول و قوه الهی امشب آخرین مرحله عملیات فتح المبین انجام خواهد شد. وظیفه گردان ما تصرف پل رفاعیه و ملحق شدن به برادران رزمنده قرارگاه قدس برای ادامه عملیات. تأکید میکنم با تمام توان سعی در جلوگیری از فرار نیروهای دشمن کنید. خب، به نام نامی خدا و با رمز یا زهرا یا زهرا یا زهرا عملیات رو شروع میکنید. یا زهرا! منطقه عملیاتی فتح المبین، رودخانه رفاعیه.
خاموش کنیم راه باز میشه. همونه داره بچه ها رو این بگ میریزه. پشت سر من بیاد. خیلی مراقب باش تا شبرا. بچه ها منو پوشش بدید. میخوام برم رو پل. ابراهیم چی شد؟ تا انفجار دوم دیدمش، اما الان چند دقیقه میشه ندیدمش. واه، یعنی ممکنه اتفاق براش افتاده باشه. زبونتو گاز بگیر. شاید هم رد شده رفته اون بره پل. زنده چرا نمیتونم دست پامو تکون بدم؟ خدا من بعد شهادتو میخوام، ولی راضیم به رضای تو یا فاطمه زهرا. خدایا کمکم کن، دست منو بگیر، بذار پام باشتم، به رفیقم کمک کنم.
داش ابرام چی شدی پهلوان؟ چیزی نیست داداش. آدم جونو با هم آفت نداره. داش ابرام بچه ها منطقه رو گرفتن. خدا رو شکر. داش ابرام زنده موندنت واقعا یه معجزه است. قول بده که زود برمیگردی. خدا پشت و پناهتون. انشالله زود برمیگردم. خدا حافظ رفیق. وقتی تو بیمارستان دکترها عکس گلوله‌ای که به استخون نخای ابراهیم خورده بود و دیدن، گفتن نخایش آسیب ندیده و این یه معجزه است.